شده آزرا؟ چرا گریه میکنی؟ بشین اینجا، نمیخواد پاشی. خب مامان صبونه فرستاده، براش آوردم. به مامان بگو که حال آزرا خوب نیست، به شاهمیر زنگ بزنه. میگم. به شاهمیر میگفتی، حداقل میبردت پیش دکتر. چرا باید منو ببره پیش دکتر؟ اون الان کناره، زن و بچه جدیدشه. معلومه به فکر زن و بچه قدیمیش نیست. اونقدری که شاهمیر رو دوست داری، حداقل کمی خودت هم دوست داشته باش. با 1000 دعا و درمون خداوند بهت بچه داده. مواظب خودت نیستی، حداقل مواظب بچه باش. بهش زنگ زدم که بگم منو ببره پیش دکتر. عشق که هیچی، حتی برای انجام وظیفه‌ش هم نمیاد. پاشو، من میبرمت دکتر. زود پاشو، تو اینجور مسائل نباید بی‌دقتی کرد. پاشو، بیا. یواشتر. مامان نه آزرا تو اتاقشه نه داداش شاهنواز. این یعنی چی؟ این یعنی این که آزرا مریض و شاهنوازم اونو برده دکتر. چرا؟ چرا داداش شاهنواز اونو برده؟ تو عقلتو از دست دادی دختر احمق. وقتی شوهرش اعتراضی نداره که با برادر شوهرش بره، ما چه اعتراضی داشته باشیم؟ مامان حرف منو درک نمی کنی نه؟ میگم وقتی من صبونه بردم داداش شاهنواز دست آزرا رو گرفته بود. چی؟ سلام مامان. علیک سلام. چی شده پسرم؟ چرا اینجوری راه میره؟ مامان دکتر گفت که به خاطر حالت هوای زیاد سرگیجه داره و نمیتونه درست سر پا بمونه. آره پسرم، اینجور چیزا تو این دوران عادیه. مادر شدن که به این آسونیا نیست. واسه همین خدا بهشتو گذاشته زیر پای مادران. مامان مراقب آزرا باشین. آزرا هر اتفاق بدی افتاد به من حتما زنگ بزن. خب مامان من میرم سر کار. بیا دخترم، بیا بریم داخل استراحت کن. بیا دخترم.